مردم برای هیبتمان آبرو نماند، فریاد دادخواهی من در گلو نماند. اینان تمام هستی ما را گرفتند، شور و نشاط و مستی ما را گرفتند. در موجخیز حادثه کشتی شکسته است، در ما غمی به وسعت دریا نشسته است. در زیر بار غصه رمق ناله می کند، از حجم این سروده ورق ناله می کند. اندوه این حدیث دلم را به خون کشید، عقل مرا دوباره به طرف جنون کشید. باید دوباره قبله خود را عوض کنیم، با خشت عشق کعبه ای از نو بنا کنیم. جای طواف و سجده برای فریب خلق، یک کار خیر محض رضای